خب دوستان اینم فاینال نتیجه کار امروزی ما. چارجر را نصب کردم و تشکر از اینکه ویدیو را تا آخر دیدین و میبینین. امیدوارم که از ویدیو امروزی طریقه چارجر اینستال کردن را آموخته باشین. البته تسلا وال کنکتر چارجر دیگه. تشکر. لطفا چینل را سابسکرایب کن. دوستان روز بخیر. امروز میخوایم یک ویدیوی متفاوت بخشش اینجا کنم. I want to make a different video today. Most of you asked me about how to install home charger for electric vehicles. Most of the time I put story installing chargers at the garage, and you ask me how we can do it. So today I'm here to make a quick video how to DIY a Tesla wall connector charger. امروز میخوایم که براتون نشان بدم چطور میتونین از این تسلا وال کنکتر چارجر بخش موتورهای برقی در خانه اینستال کنیم. خیلی وقتا که ما چارجر اینستال منم باز در استوری میلم اکثریت از ما پرسان منه که چطور میتونیم ما اینستال کنیم. خب دلیلی که ما از این چارجر نمیخوایم دیگه استفاده کنیم اینه که این چارجر بعد از یک ساعت یک و نیم ساعت که فول اسپید چارج منه، بعد از اون چارج اسپید را پایین میرسه که این موتور 16 و جای دیگه که 32 امپیر چارج کنه 16 امپیر چارج منه دیگه. دلیلش هم میگه که مسیج نشان میده، میگه که لاین های برق گرم هم ده، در حالی که تو گرم نمیایه. این فکر کنم تسلا بعد هم زی اپدیت داخلی همین تغییرات را آورده. I was using this mobile charger for a while now. Since recent update it stopped working at full speed, so it only charged at 16 amp. So that's why I'm gonna replace it with this Tesla wall connector. خب برای این چارجر ما باید 60 امپ بریکر استفاده کنیم، در حالی که با اینا مکسیمم بریکری که استفاده کنم 50 امپیره و برای این باید 60 امپیر استفاده کنیم. و همچنان این چارجر ها نسبت به موبایل چارجر تقریبا 10-11 مایل با سرعت بیشتر میتونم موتور را چارج کنم دیگه. این چارجر را میخوایم که نمی قسمت نصب کنم، در بیرون نمی قسمت نصب کنم. I'm gonna put the new charger right here outside, so it would be easy for us to just plug in. And خب یک چیزی که نگفتن همانه ایه که سیستم برق اینجا بسیار خطرناکه. کسایی که راحت نیست با برق کار کنه لطفاً به این دست نزنین. من اصلا توصیه نمونم که وقتی شما هیچ آشنایی با برق ندارین توصیه نمونم که این پنل را دست بزنین دیگه. If you're not comfortable working with the electricity, please do not touch this panel. Yeah, just hire someone professional to do it for you. خب اینجا جاهای خالی هست که ما میتونیم که بریکرهای نو را به این شکل و یا به این شکل اینستال کنیم.
سوراخ یه طرف معلوم شد که این از این ساقه یه میتونیم راحت سوراخ اگر وایر از داخل از پشت سر درایوار کار میکنین لازم نیست داخل پایپ باشه. اگر بیرون از دیوار است یعنی در روی دیوار است باید داخل یک پایپ باشه. So now I'm gonna put this board right here.
sure you disconnect the main. Right now I'm gonna put the new breaker right here. Snap it in. پیش از اینکه در پنل دست بزنین حتما باید مین پنل رو دیسکانکت کنین که شما رو برق نگیره و وقتی که بریکر میخواین نصب کنین یعنی در جایش بندازین حتما مطمئن باشین که خاموش باشه. Okay, this is how you connect the natural wire to the natural part or to the ground part of the panel. You can find the ground part right here on the side and as well as on this side. And now اگر این بریکر رو ما روشن کنم برق باید بیاید چارجر لایت روشن شد. فعلا موتر نیست که در چارج بزنم میشه از طریق تلفنم وصل شویم و سعی کنیم که چقدر برق تولید میکنه. یعنی به این شکل میشه اینستال کنم. Done. خب کار ما ختم شد. امیدوارم که از این ویدیو چیزی آموخته باشین و بازم توصیه میکنم که اگر شما با برق آشنایی ندارین هرگز این کار خودتان انجام ندین. کسی دیگر هایر کنین تا براتون چارجر نصب کنه. اگر شما آشنایی با برق دارین میشه که با استفاده از این ویدیو خودتان اینستال کنین. Thanks for watching and please like and subscribe to my channel. لطفاً صفحه ما را فالو کنین، چینل ما را سابسکرایب کنین تا ویدیوهای خوبتر و بهتر بخششم اپلود کنم. تشکر.